बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कधी एक व्हिडिओ دیگه در خدمت شما حاضر خدمت هستم. امید منم جور باشین، خوب باشین، صحیح و سلامت باشین. از آن من مسئله فیملی ایشوز در منی استرالیا یا در منی سوسایتی از مو که مطلب مراد از ما آزرا هسته بسیار زیاد شده. در منی استرالیا هم زیاد است، منی لمدار روت، منی بروری دیگه جاها هم زیاد است و از خود مختلف فاکتورز داره. وقتی که ما یک فاکتورز را بیان منم معنیش نیست که دیگه فاکتورز را ما نظرانداز کدوم، ایگنور کدوم، نه، بلکه بعض اوقات یک فاکتور که بیان منی ممکنه در یک جای مو فاکتور افکت خوندخته باشه و اثر خوندخته باشه. لذا این معنیش نیست که بعض اوقات ما اگر گوگب مگم که اونجی او خلاف زنها باشه یا بعض اوقات خلاف مردا باشه، نه. بعض اوقات یک خانه زن که قصوروار است، یک خانه مرد قصوروار است، یک خانه یک جوینت فیملی است اونا قصوروار است. لذا یکی از مسائل هایی که امروز میخوایم در خدمت شما بگم بسیار ضروریه و راز کامیابی زن شوهر است، او رازداری است. اگر زن و شوهر منی خو ای کمیتمنت کنن و ای تعهد را بسته کنن که موضوعات در هیچ جای حتی گیری بیرار خو مثلا بیری بگه گیر بیرار خو داماد بگه گیری ما بیرار خو ما راز زن خور کسی نموگم. ای قدم را اگر بال کرده منی زندگی بسیار زیاد از خود خو پازیتیو اثرات و افکت داره. لذا پرینسپلز اصول زندگی که یک شی بسیار مهم است او رازداریه. خامیای شوهر خو را گیری، ساتیای خو را گیری، سهلیای خو باید انسان نگه که شوهر از من ترسته یا بد اخلاق است، چون که بعض اوقات ممکنه بعضی شیطان ها باید من ساتیایش من سهلیایشی من فرندشی و مقابر ده یگونم نداره شوهرش بیرسندنه و او ترستی که ما بین زن شوهر باید باشه و از بین بره. لذا رازداری را باید رعایت کنه. میتر مرد باید رازدار باشه، خامیای زن خوره، پرایویسیایی که داشتن منی خو اونها را گیری گو کس حتما نگه بسیار خطرناک است، چون که برحالی اردو که عرضی کده ما بنچیه که مو تاخیر را کنار دیگه خواستی در خوشی در غم و او ترستی که ما بینش برقرار شده توسط نکاح او را از فاشی رازها و امو پرایویسی یا سکرسی را او را از بین بردو، یعنی زندگی تباه شدو. امیدوارم که زن شوهر این نکته را طرفش حتما توجه منن. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.